همونطور که قبلا خدمتتون گفتم در قسمت بعد میخوام کمی جزئیات بیشتری به بافت چرم اضافه کنم تا حالت قدیمی تر و کارخورده تری به خودش بگیره. همونطور که میبینید چرم های قدیمی تر دارای بافت های ارگانیکی به این شکل هستند. این شیارها و این بافت ها برای ساخت این بافت و شیارها شروع میکنن به اضافه کردن به کار. از یک نود گرنج مپ 205 استفاده میکنم. از این نود رندوم سیدش رو میتونم تغییر بدم. عدد بالانس و کنتراست رو حفظ میکنم روی همین عدد. و یک بلر بهش میدم. عدد بلر رو میتونم روی 5 قرار بدم. یک اسلاب بلر. همین مپ رو میتونم به مپ اسلاب نسبت بدم و برای افزایش کیفیت سمپل رو بالا ببرم. اینتنسیتی رو کاهش میدم. میبینید که خیلی بافت چروک جالبی داره به وجود میاد. عددش رو میتونم بذارم روی نیم. فکر میکنم عدد خوبی باشه. بله. حالا از این بافت چه استفاده میشه کرد؟ ببینید ما میخوایم این بافت رو به طرح اصلی چرممون اضافه کنیم. به این صورت که این رو میدم بهش. از قبل از هیستوگرام رنج آوردم به بلند. حالت بلند رو میذارم روی کپی شاید یا روی سویچ. آره روی سویچ بهتر. خب ببینید بافت چرم نسبت به بافت این الگوی اصلی که در واقع الگوی درشتری هست باید ضعیف‌تر بشه. برای امتحان این رو مستقیم میدم به نود خروجی ببینیم چه اتفاقی داره میفته. خب همونطور که میبینید خیلی شدیده. نظرتون چیه که از یه نود های پس برای محدود کردنش استفاده کنیم؟ میبینید که داره نزدیکتر میشه به اون بافتی که ما دنبالش هستیم. تقریبا چنین بافتی رو ما در نهایت میخوایم توی زرهمون استفاده کنیم برای این بخش از کار. خب فکر میکنم های پس روی عدد 6 خوبه. اما بذارید کمی این مپ ما از این حالت عمودی کمی خارج بشه. کمی شیارهای افقی هم میتونیم به کار اضافه کنیم. به این صورت که از طریق کلید ترکیبی کنترل دی یک کپی از این نود تهیه میکنم. از طریق نود ترانسفورم
میچرخونم. دلیل این که از این نود مستقیما وارد ترانسفورم نکردم اینه که بتونم از یک رندوم سید بتونم برای این نودمون یه رندوم سید جدیدی داشته باشم که بافت ها با هم تفاوت داشته باشه. بلند میکنم و از طریق بلندینگ مود مولتیپلای کاری که میتونم انجام بدم اینه که اینجا کمی بالانس رو توی این نود افزایش بدم، کمی کنتراستش رو حتی میتونم بیشتر هم بکنم یا شاید هم کمتر حتی. و حالا این رو ترکیب کنم. همونطور که میبینید این مپ قالبه. میتونم عدد مولتیپلای رو هم حتی اگر لازم شد کاهش بدم. بذارید اول این رو اضافه کنیم تا ببینیم چه اتفاقی افتاد. ببینید این مپی که به وجود اومد خیلی چین و چروکای جذابی ایجاد کرد برامون. میتونم عدد اوپاسیتی رو کمی کاهش بدم. میبینید که شدت این بافت های افقیمون میبینید توی این تصویر رفرنس ما هم به صورت عمودی شیارهای غالب تری هست و به صورت افقی محدود تره. پس خوبه به رفرنسی که داریم نزدیک میشیم. شاید لازم باشه که کمی بافت چرم رو ریزتر کنیم. به این منظور میتونم اینجا از یک سیف ترانسفورم استفاده کنم و خب میبینید که ریزتر شد. خب حالا اینجا جاییه که میبینیم که ما نیاز به هیستوگرام رنج داریم. این هیستوگرام رنج رو میارم، ولی من نمیخوام این خاکستری باشه. اینو تا انتها میبرمش بالا و به این طریق اگر داینامیک رنج رو نمایش بدم به شما، هیستوگرام رو وقتی توجه میکنی، وقتی من پوزیشن رو میارمش پایین میبینید که تمام اطلاعات تصویر در این قسمت جمع میشه. خب این به چه کار ما میاد؟ به این ترتیب که وقتی اینو حالا اضافه میکنم به بلند میبینید که بسیار محدودتر و جذابتر شده کار. به نظرم شاید هنوز لازمه که های پس این بافت اصلی رو کمی بیشتر کنترل کنیم. روی عدد 4 خوبه. خب مطمئنا در نتیجه نهایی میزان شدت نرمال ما زیاده. حالا توی نتیجه نهایی ما اینا رو محدودش میکنیم. فعلا در این مرحله خوبه. کار دیگه ای که باید میشه انجام داد، ببینید اینجا وقتی این بافت ریز چرم به این بافت درشت میرسه طبیعتا اینجا جمع میشه. بذارید ببینم توی تصاویر ما میتونیم چیز رو پیدا کنیم. ببینید شما در این بخش ها اگر تصویر با کیفیت تری داشته باشیم میبینید که باعث میشه که این جمع شدگی ها باعث میشه که تراکم در اینجا کشیده میشه به این اطراف. و برای اینکه این اتفاق بیفته از نود
وکتور مورف گری اسکیل میتونیم استفاده کنیم. بسیار نود جذابیه، به این صورت که بافت درشتی که میخوایم روی بافت ریزتر تأثیر بذاره رو ازش یک نورمال خارج میکنم. میتونه نورمال سوبل باشه چون حالت نرمتری رو به ما میده. عددش رو میتونم روی عدد شدید مثل 32 بذارم. حالا عددش رو میتونیم تغییر بدیم اگر لازم شد. و از این یا تا از هیستوگرام رنج میتونیم بیاریم اینجا. شاید بهتر باشه که این رو بیاریم و از این نود وارد هیستوگرام رنج کنیم. خب بذارید ببینیم که چی میشه. الان خب میبینیم که خیلی شدیده. مطمئنه ما این نتیجه نیست که میخوایم. اگر آروم این رو اضافه کنم، این اتفاقی که افتاد اینه که برعکس چیزی که ما میخوایم، یعنی در واقع از این شیارها کشیدگی به وجود آورده به سمت وسط، در حالی که نه، ما میخوایم برعکس باشه، یعنی اینکه جمع شدگی به سمت شیارها باشه. به این منظور میریم روی اعداد منفی. حالا اگر توجه کنید میبینید که این اتفاق خوبی، ولی ببینید این خطی که اینجا به وجود آورد این خط قشنگی نیست، ما اینو نمیخوایم. ولی اینکه اتفاق نیفته از این نود یک بلر HQ میگیرم، عددش رو روی 1 میذارم و سپس وارد نود سوبل میکنم. بذارید ببینیم که کمیش از شدتش داره کم میشه. اگر بیشترش کنیم چی؟ روی عدد 5. آره این در به واقعی شدن کار خیلی کمک میکنه. در واقع ما میبینیم که بافت های ریز تحت تأثیر بافت های درشت‌تر قرار گرفتن و این اتفاقی که در طبیعت هم رخ میده. بذارید برای اینکه کمی تصویری که الان داریم میبینیم تصویر واقعی تری باشه، به این هم یک هیستوگرام رنج بدم تا محدودتر بشه شدت امبینت اکلوژن و نورمال. خوبه. یه کار دیگه ای لازمه که انجام بدیم برای اینکه این تصویر پیشنمایش و پریویو ما تصویر واقعی تری بشه. اون کاری که لازمه اینه که ما طبیعتاً باید در قسمت‌های شیار و فرو رفته میزان رافنس بیشتری داشته باشیم و قسمت‌های لبه و برجسته باید رافنس روشن‌تری داشته باشه. این دقیقاً کاریه که مپ های پس میتونه برای ما انجام بده. اگر عددش رو خیلی پایین بیارم، بذارید یک اوتو لول اول به کار بدم و بعد این رو به های پس میدم. ببینید بافت های خیلی اگه عدد رو پایین تر حتی بیارم باز هم اینی که بافت های ریزتر بذارید کمی داره خودش رو نشون میده. اگر روی 100 بذارم چی؟ نه روی عدد 1 بود. آره روی عدد 1 خوبه. ولی دقیقاً برعکس این اتفاق رو ما میکنه. یعنی دقیقاً جایی که الان روشنه باید تیره بشه
تا براقیت داشته باشیم و جایی که تیره هست باید روشن بشه. بذارید بهتون نشون بدم چی منظورمه. ببینید الان دقیقاً توی عمق شیارها براقه و قسمت‌های برجسته کار ماته. چیزی که ما نیاز داریم در متریال چرم کاملا برعکسه. پس یک اینورت میدم، ببینیم که خب قسمت‌های بیرون زده در واقع برجسته تر شد. بذارید با عدد های پس کمی بازی کنیم تا ببینیم که چه نتیجه‌ای به ما میده. فکر میکنم عدد 4 عدد مناسبیه. در رفرنس ها هم اگر توجه کنیم میبینید که لبه های بافت های درشت معمولا میزان براقیت بیشتری به وجود میاد. حالا لازمه که اینجا با یک نود هیستوگرام رنج میزان براقیت رو کنترل کنم. برای این منظور میتونم عددش رو روی 8 دهم قرار بدم و پوزیشن رو میتونم بیارم روی 4 دهم، برای اینکه دقیقاً قسمت سفید و کاملا راف کار اینجا قرار بگیره. عذر میخوام، باید اینو دقیقاً برعکس، یعنی بخش سفید کار کاملا سفید بشه، بخش سفید کار کاملا سفید بشه و بخش های سیاه کار محدود بشه. همونطور که میبینید تصویر مرجع ما چرمی که توش به کار رفته چرم بسیار راف یا ماتی هست و براق نیست. فعلا همین نقطه مطلوبیه. شاید میزان این دوتا رو بتونیم کمی هم تغییر بدیم. یعنی بافت چرم رو میخوام کمی بیشتر کنم. اگر ریزتر بشه چطور؟ ما اینجا یک های پس به کار دادیم، این رو میتونیم کمی کوچکتر کنیم. نه، عدد 6 عدد مناسبیه و ببینیم یه اتفاقی توی این تصاویر رفرنس افتاده که فکر کنم جالب توجه. اینکه بخش‌های برجسته‌تر به دلیل ساییدگی زیاد بافت‌های ریزش معمولاً از بین میره. اینا نکات بسیار ریزیه که به طبیعی‌تر شدن کار خیلی کمک میکنه. شاید به نظرتون اینا جزئیات قابل اغماضی بیاد، ولی واقعا اینطور نیست. وقتی همه این جزئیات کنار هم قرار میگیره باعث میشه یک کار طبیعی‌تر و جذاب‌تر بشه. ببینید دقیقاً اینجا شما میبینید که بخش‌های فرو رفته‌تر بافتشون هنوز بافت شدیدیه و بخش‌های برجسته‌تر بافت‌های ریزشون کاملا ساییده شده. پس برای این منظور ما باید تاثیرگذاری این بافت‌های ریز رو در بخش‌های شیار بیشتر بکنیم و در بخش‌های برجسته کاهش بدیم. خیلی ساده میشه این کار رو به این روش انجام داد.
میتونیم از این یک نود اینورت بگیریم. خب اینجا میبینیم که با این مسک که به وجود آوردیم در واقع ما بخشای فرو رفته و شیار کار رو پررنگ تر کردیم. این رو به نود بلند به بخش اوپاسیتی میدیم. خب اتفاقی که میفته اینه. ببینید بذارید من این رو اگر حذف کنم و اگر اضافه کنم، ببینید که بخشای برجسته تر دچار ساییدگی بیشتر انگار شده و بافت های ریزش شدتش خیلی کاهش پیدا کرده. یه نکته در مورد این شیارها داره من آزار میده. عمق این شیارها خیلی زیاده. برای اصلاحش شاید با اصلاح اسلاب-بیلر بتونیم به نتیجه برسیم. عدد اسلاب-بیلر رو کاهش میدم تا کمی این حالت این شیار تغییر کنه. افزایشش که نه، کاهشش بهتره. روی عدد 14 این بار میذارم. های پس رو چی؟ های پس رو اگر اصلا بالا ببرم فکر کنم این بهتر باشه. یعنی احساس میکنم این های پس ما کمی کار رو داشت تحت تاثیر میذاشت. الان اگر بردارم چی میشه؟ نه، فکر میکنم که روی عدد 10 یا 9 نتیجه نسبتاً بهتری به ما میده. حالا در طول روند کار میتونیم این رو اصلاح کنیم در صورت نیاز. این شیاری که اینجا افتاده چطور میشه این رو برطرف کرد؟ بذارید امتحان کنیم که یا میتونه فعلا باشه، چون توی رفرنس هامون هم ظاهراً چنین چیزهایی دیده میشه. حالا انتهای کار میتونیم در موردش یه جزئیات این بیشتر کار کنیم. قطعا برای نتیجه نهایی لازم نیست که انقدر جزئیات شدید باشه. با افزایش هیستوگرام رنج میتونیم این رو کاهش بدیم یا حتی نسبت جزئیات پایین به بالا رو هم تغییر بدیم. فعلا فکر میکنم خوبه. ما تونستیم در این مرحله جزئیات مربوط به چرم‌های کارخورده رو به کار اضافه کنیم، گرچه هنوز نیاز به دقت بیشتری در کار هست که در ادامه با توجه به کار اصلیمون این جزئیات رو میتونیم هر جایی که لازم شد تغییر بدیم. پس فعلا نیاز نیست خیلی سخت بگیریم. در حال حاضر بافت چرم ما، بافت زمینی چرممون آماده است. پس وارد مرحله بعد میشیم. فقط اجازه بدید که من این رو دسته‌بندی کنم و برای اینکه بدونید که من تمام جزئیات رو در حضور شما انجام میدم، حتی بخش تقسیم بندی کار رو سعی میکنم که توی آموزش حفظ کنم. سعی میکنم سریع انجام بدم که خیلی طولانی نشه. بسیار عالی. بخش اوتپوت ها رو یه مقداری فاصله میدم.
و یک فریم. خب فعلا این بخش به اتمام رسید تا بریم وارد بخش بعدی بشیم. به عنوان آخرین اصلاح در این بخش به نظرم اومد که این اتفاقی که هایپس به وجود آورده و این لبه هایی که اینجا ایجاد کرده رو ببینم آیا راهی برای اصلاحش هست یا نه. برای این منظور یک یونیفرم نان یونیفرم بلر وارد صحنه میکنم و از همین نود به عنوان مپ بلرش استفاده میکنم. بذارید ببینم یک اتولوه میشه بهش داد. یا میتونیم به این روش بذارید ببینیم که عددش زیاده. های پس روی 6 ببینید این شکستی که اینجا به وجود اومده بود با این کار خیلی کاهش پیدا کرد. شاید سمپل رو اگر بالا ببرم، بله به نظرم این نتیجه شاید نتیجه درست تری باشه. بسیار خوب، همین رو حفظ میکنم و آره خوبه. میزان وکتور مورف منم فکر میکنم همین الانش هم عدد مناسبیه. بسیار خوب، این رو مجدد دسته‌بندی میکنم و پایان این بخش. گاهی اوقات لازمه که آدم برگرده و اگر ایرادی در کار میبینه اون رو اصلاح کنه. این از مزایای نرم افزارهای نود بیسه که این امکان رو به ما میده. فریم و تمام.